بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان اگر به یاد داشته باشین ما در برنامه گذشته در رابطه به قمرهای آسمانی صحبت کردیم که خداوند متعال در این جهان کائنات و مخلوقات مختلف را آفریده است. یکی از مخلوقات خداوند کائنات فضایی هست. کائنات فضایی که خداوند متعال او را در این جهان آفریده است. و زمین هم یکی از جمله کائنات فضایی است. یک سیاره است که در این فضای بزرگ و پهناوری قرار دارد و ما انسان ها در این زمین چی میکنیم؟ زندگی میکنیم. پس خداوند متعال همین اجرام فلکی را آفریده است و منظومه شمسی را آفریده است که دور آن همین ستاره ها و سیاره ها چی میکند؟ میچرخد در مدار خود و در مدار دیگر ستاره ها. دوستان ما در برنامه گذشته به یکی از مسئله مهم اشاره کردیم که او به نام قمرهای آسمانی یاد میشد. بعد از او مسئله تفاوت‌های بین ستاره و سیاره را خدمت شما عرض کردیم که خداوند متعال این دو کائنات فضایی را آفریده است که یکی را ستاره میگوین و دیگرش سیاره میگوین که ستاره ها از خود درخشش دارد و سیاره ها این درخشش ندارند. ستاره ها یکی از اجرام است که از خود حرارت تولید میکنند و سیاره ها حرارتشان پایین تر هست نسبت به چی؟ به ستاره ها. و همچنان چیز دیگر که از جمله تفاوت ها بین ستاره ها و سیاره ها بود که تنها یک ستاره در منظومه شمسی وجود دارد و میلیون ها ستاره در کل کهکشان راه شیری قرار دارد و به نظر می رسد که ستاره ها به علت شکست نور در جو زمین در حال درخشش هستند. در مقابل سیاره ها کمی به زمین نزدیک ترند و نور خورشید توسط اونها چی می شود؟ منعکس می شود و بدون آنکه شکسته شوند مستقیما از جو زمین عبور می کنند و بنابر آن می درخشند. اگر شما دیده باشین در شب دوستا ما ستاره های مختلف را می بینیم در حال درخشش هست. یک ستاره درخشش بیشتری دارد، یکیش ضعیفتر هست، یکیش کمتر هست، یکیش دیده نمی شود. این درخشش ستاره ها در آسمان به اساس بعد اونها از ما اهل زمین هست، در حالی که تمام ستاره ها نور دارند می درخشند، ولی چون که بعضی ستاره ها از ما دورتر هست درخشش اونها کمتر به دید ما می رسد. ما رو می بینیم که می درخشد. به اساس چیست؟ به اساس بعدشان است. شما ببینید اگر مثلا چراغ است یا برق هست، در زمین ما از او استفاده میکنیم. هر چراغ یا برق یا لید گروپی که به ما نزدیکتر هست او را بیشتر چی میکنیم؟ نورش میبینیم. ولی هر قدر این چراغ ها یا لید ها دورتر میشود کوچکتر معلوم میشود، در حالی کلش یک حجم دارد. این گروپ های خصوصا گروپ هایی که در سر جاده ها هست، سرک ها هست یا در سر کوه ها هست شاید خیلی بزرگتر باشد ولی چون که از ما دور هست برای ما کوچک معلوم می شود. همچنان ستاره هایی که در آسمان هست در حال درخشش هست ولی برای ما کوچک معلوم می شود. این کوچک بودنشان به اساس چیست؟ به اساس بعد و دوریشان از ما هست. بعد و دوریشان از ما هست. لذا خداوند متعال در سوره ملک می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح وجعلناها رجوما للشیاطین. ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. مصابیح جمع مصباح هست. مصباح به معنای چراغ. در قدیم زمان چراغ چی بود؟ یعنی چراغ وسیله روشن ساختن چاربر انسان بود، یک ساحه محدودی بود.
چراغ‌هایی که دو مثل یک فلیته را میگذاشتن تیل یا روغن دو میانداختن، بعد از او روشن می بود. حتی فعلا هم در بعض مناطق روستایی از او استفاده میکنه که در اونجا برق نیست. هیچ مصباح هست، در زبان عربی رو مصباح میگن. خداوند متعال تشبیه کرد ستاره ها را به چی؟ به مصباح. ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح، یعنی ما زیبا ساختیم آسمان دنیا را به چی؟ به چراغ ها. مرادش چیست؟ همین ستاره ها هست. مثل که در سوره نور خداوند متعال می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الله نور السماوات والارض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. این چیز یعنی مصباح خداوند متعال در این آیت ذکر کرد. المصباح فی زجاجه الزجاجه کأنها کوکب دری، یعنی کلمه مصباح یا مصابیح در قرآن کریم چی شده است؟ ذکر شده است که مرادش چیست؟ چراغ است. چراغ به چی معنی است؟ به این معنی است که روشن میکنه چاربر خود را. پس خداوند متعال در این اجرام فلکی، در این منظومه شمسی و یا مثلا در این کهکشانهای بزرگ میلیون ها ستاره را آفریده است که در وقت شب می درخشد ولی هست در مدارهای مختلف خود در حال حرکت هستند. در حال حرکت است. و همچنان چیز دیگری که در رابطه با ستاره و سیاره است و است که ساختار ستاره ها از هیدروژن، هلیوم و عناصر درخشان دیگری تشکیل شده است، برخلاف ستاره ها. سیارات از حالات متفاوت ماده از قبیل جامد، مایع، گاز و یا ترکیبی از هر سه به وجود آمده است. مثلا سیارات چیه؟ سیاره که ما در یکی از سیاره ها زندگی میکنه، بالا یک سیاره ها. دو چی است؟ دو تفاوت های وجود دارد، یعنی دو چی مسائل جامد هم هست، مواد جامد، مایع، گاز و دیگر چیزهایی که خداوند متعال چی کرده است؟ آفریده است. پس ویژگی های ستاره ها در چیست دوستا؟ ویژگی های ستاره ها در چیست؟ دیست که ستاره از خودش نور و روشنایی دارد. موقعیت مکانی ستاره ها دستخوش هیچ گونه تغییر قابل توجیه نمی شود و ثابت هستند. همه ستاره ها دارای درجه حرارت بسیار بالایی هستند. یکی از ویژگی ستاره هاست که چی است؟ یعنی درجه حرارت بسیار بالایی دارند. میلیاردها ستاره در کهکشان ها وجود دارد. در هر کهکشان میلیاردها ستاره وجود دارد. و مثل که در زبان عربی کهکشان به نام مجره یاد میکند. مجره و مجرات. مجره به معنای کهکشان و مجرات به معنای کهکشان ها. هر کهکشان دارای میلیون ها ستاره هست. دارای میلیون ها چیست؟ ستاره هست. ویژگی های بارز سیاره چی است؟ سیاره از خود نوری ندارد و فقط با منعکس کردن نور خورشید درخشندگی و نوری دارد. سیاره ها درخشش ندارند. سیاره ها به طور مرتب در اطراف ستاره ها در حال حرکت هستند. موقعیت مکانی اونها مدام دستخوش تغییر می شود. یعنی ستاره ها همیشه مکانشون چی است؟ تغییر می کند. سیارات دارای درجه حرارت پایینی هستند. تنها 8 سیاره در منظومه شمسی قرار دارد. این چیزی ویژگی های سیاره هست. یعنی یکی از ویژگی هایشی بود که سیاره ها از خود نور ندارند، ولی وقتی که ما یک سیاره را میبینیم از خود نور نشان میدهد، او در حقیقت همون انعکاس نوری خورشید یا آفتاب است که به این سیاره میتابد و او چی میشود؟ برای ما روشن معلوم میشود. و همچنان در مسئله حرارت پایین بودن چی هم بعضی سیارات.
و تقریبا تعداد سیارات در منظومه شمسی به 8 میرسد، قسمی که علماء را بیان کردن. سیاره ها و ستاره ها هر دو به دور ستاره های دیگر میچرخند و این شباهت بین این دو جرم آسمانی قرار دارد. یکی از نقاط تشابه بین این دو اجرام فلکی که ستاره و سیاره است که همیشه در حال حرکت است و در حال چرخش هست. در مدار چی؟ در مدار دیگر ستاره ها چی میکنن؟ میچرخن در مدارهای مختلفشون. قسمی که در برنامه‌های گذشته ما این موضوع را خدمت شما عرض کردیم، وقتی که سیاره ها در مدار ستاره ها میچرخند، در اونجا تغییر موسمی یا فصلی به میان می آید. مثلا ما در هر سال تقریبا شمسی، اگر چی از جمله سالهای شمسی، در اونجا وقتی که همین سیاره زمین در محور آفتاب میچرخد، در اونجا 4 فصل موسمی به میان می آید. بهار است و تابستان است و خزان است و زمستان. این چیز یعنی زمین در مدار آفتاب میچرخد، هم در مدار خود میچرخد و هم در مدار آفتاب میچرخد. در مدار خویش از او شب و روز به میان میاد و در مدار آفتاب از او چی میاد؟ از او فصلهای 4گانه‌ای به میان میآید. تفاوت قمر و ستاره در چیست؟ اگر جرم آسمانی به دور خورشید بچرخد، سیاره نامیده می شود. با این وجود اگر این جرم آسمانی به دور اجرام دیگری به غیر از خورشید عمدتاً بچرخند، به نام سیاره ماه نامیده می شود. سیاره ماه یعنی چیست؟ اون سیاره هایست که به غیر از خورشید چی می کند؟ دور دیگر ستاره ها می چرخد. پس اگر ستاره در مرکز منظومه سیاره باشد، خورشید نامیده می شود و این شانس خوبی است که در سد بالای از ستاره ها و کهکشان ها وجود دارد که سیارات به دور آنها چی می کند؟ می چرخند. همه آنها خورشید نامیده می شوند. پس خورشید چی هست؟ خورشید یکی از میلیاردها ستاره موجودی در کهکشان ما هست که در مرکز منظومه شمسی قرار دارد و او را ما خورشید یا آفتاب می گوییم. پس خورشید شبیه توپ عظیم از گازها و با درجه حرارت بسیار بالایی است و با واسطه داشتن وسعت عظیم دایره نیروی جاذبه قدرتمندی هست که کمک میکند تا زمین و دیگر سیارات در مسیر خود باقی بمانند. سبحان الله. یعنی یکی از ویژگی های خورشید است که وقتی که ما منظومه شمسی میگوییم، شمسی چی؟ ما از شمسی همی آفتاب یا خورشید است که در مدار ستاره ها میچرخند. خداوند متعال به همین خورشید یا آفتاب ویژگی های داده است. یکی از ویژگی هایش در پهلوی که برای ما حرارت میدهد، انرژی میدهد، نور میدهد، یکی از ویژگیش قوه جاذبه هست. به اساس قوه جاذبه آفتاب یا خورشید نمیگذارد که سیارات از مسیر خود دور شوند. باید در یک مسیر خود چی بکنن؟ حرکت بکنن در مدار آفتاب یا خورشید. چرا؟ به خاطر که این جاذبه را خداوند متعال برای همین خورشید داده است که دیگر سیارات در منظومه خود قرار بدهد و در چرخش مدار معین چی باشند؟ قرار داشته باشند. بدون وجود نیروی جاذبه خورشید همه سیارات از مسیر خود خارج می شوند و در فضا معلق خواهند ماند. یعنی این قوه جاذبه است که خداوند متعال در آفتاب او را آفریده هست و این قوه جاذبه نمیگذارد که این سیاره ها از مسیر خود خارج شوند. چرا؟ به خاطر از اینکه خارج شدن از همین مسیر چی میکند؟ اونها را به نابودی میکشاند، این دیگه از بین میرود. مثلا اگر زمین ببینیم که یک سیاره هست، اگر این زمین از مدار منظومه شمسی خارج شود و در اونجا قوه جاذبه آفتاب نباشد، چی میشود؟ زمین دیگه از بین میرود. مثلا ما قسمی که در برنامه‌های گذشته خدمت شما عرض کردیم که مسافه بین زمین و آفتاب خداوند متعال به شکل آفریده هست که نه آنقدر دور باشد این مسافه، یعنی اگر زمین کمتر
از آفتاب دور شد منجمد می شود. از چی؟ از شدت برودت. اگر کمی به آفتاب نزدیک شد زمین چی می شود؟ از شدت حرارت می سوزد. پس تعادل حرارت آفتاب که به زمین می رسد این یکی از همین قوه جاذبه است که خداوند متعال در چی است؟ در آفتاب آفریده است. و آفتاب نمیگذارد که زمین از همین مسیر معینش یا دور شود یا فرار بکند یا به شکل معلق قرار بگیرد. پس بدون وجود نیروی جاذبه خورشید همه سیارات از مسیر خود خارج می شود و در فضا معلق می ماند. یعنی همین سیاراتی که در منظومه شمسی قرار دارند در نتیجه قوه جاذبه آفتاب یا خورشید اونها از مسیر خود خارج نمی شوند، بلکه در همون مسیر خود قرار داشته می باشند و در حال حرکت می باشند، در حال چرخش می باشند. هم می چرخند و هم از مسیر خود خارج نمی شوند. پس مادامی که زمین در مسیر خود به دور خورشید می چرخند، تغییرات آب و هوای نیز بر عهده خورشید می باشد. وقتی که میگه امی زمین در حال چرخش است به دور چی؟ به دور آفتاب. پس موضوع آب و هوای زمین هم تعلق میگیرد به چی؟ به خورشید. قسمی که توضیح دادیم که تعادل آب و هوای زمین چی است؟ به اساس همین مسیر معین است که خداوند متعال برای چی آفریده است؟ برای زمین و خورشید آفریده است. پس خورشید حقیقت شگفت انگیزی در مورد ستاره ها، سیارات و قمرهای آسمانی دارد. نور خورشید پس از گذشت 8 دقیقه به زمین می رسد. یعنی وقتی که خورشید طلوع می کند، مسافه‌ای که بین زمین و خورشید قرار دارد، این نور در مدت 8 دقیقه چی می شود؟ به زمین می رسد و ما آن را سرعت نور می نامیم. سرعت چیست؟ سرعت نور می نامیم. پس دانشمندان معمولاً به قمرهای در کهکشان به عنوان ماهواره های سیاره ها اشاره می کنند که در واقع اونها ماهواره های ساخت دست بشر است و قمر مصنوی نامیده می شوند. و ما می توانیم در حدود 7000 ستاره را با چشم غیر مسلح از روی زمین ببینیم. هر ستاره که در آسمان می بینیم بزرگتر و روشنتر از خورشید است. بزرگترین سیاره در منظومه شمسی مشتری نام دارد و کوچکترین آن عطارد نام دارد. نپتون سردترین سیاره ها و مشتری گرمترین سیاره های منظومه شمسی است. این بود دوستان به شکل مختصر مسائل ستاره ها و سیاره ها و قمرهای آسمانی که خداوند او را در این جهان آفریده است و انسان ها هم توانستند که در این فضای بزرگ جهان چی بکنند؟ اکتشافات به دست بیارن، معلومات علمی را به دست بیارن و همه دلالت به این میکند که خالق جهان عظیم هست، خالق جهان زیبا هست و این زیبایی را به جهان داده است و ما باید به زبان حال بگوییم که فتبارک الله احسن الخالقین. خداوند زیبا هست که این زیبایی ها را در این جهان آفریده است. خداوند متعال برای ما شما ایمان واقعی را نصیب بکند، عقیده راسخ نصیب بکند تا به خداوند متعال ایمان داشته باشیم و به طاعت و بندگی از او بپردازیم و در این جهان پهناور همیشه تدبر و اندیشه بکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.